گرفتگی عضله چیه؟ آیا گرفتگی عضلات علامت بیماریه؟ چرا گرفتگی عضلات بیشتر در شب اتفاق میفته؟ چه ارتباطی بین گرفتگی عضلات و کم آبی بدن وجود داره؟ آیا نیازی هست برای گرفتگی عضلات بریم سراغ دکتر؟ علائمی که ما رو ملزم میکنه حتما بریم سراغ دکتر چیا هستن؟ کمبود کدوم ویتامین ها و مواد معدنی باعث میشه عضلات ما بگیره؟ آیا استرس میتونه باعث گرفتگی عضلات بشه؟ چطور میشه از گرفتگی عضلات جلوگیری کرد؟ خوردن کدوم غذاها از گرفتگی عضلات پیشگیری میکنه؟ آیا استفاده از مکمل‌های خاص میتونه گرفتگی عضلات ما رو کاهش بده؟ چه عواملی باعث گرفتگی عضلات پا موقع ورزش میشه؟ چطور میشه از گرفتگی عضلات پا موقع ورزش پیشگیری کرد؟ علائمی که ما رو ملزم میکنه حتما برای گرفتگی عضلات بریم سراغ دکتر چیا هستن؟ درود دوستان، به پیشنهاد یکی از تماشاچیای پروپا قرص تنتنانی امروز 10 سوال درباره گرفتگی عضلات انتخاب کردیم که در طول برنامه اونا رو جواب میدیم. اگه هر کدوم از این سوالات سوال شما هم هست، برنامه رو با ما دنبال کنین. اصلا گرفتگی عضله چیه؟ گرفتگی عضله یا اسپاسم عضله انقباض ناگهانی و غیرعادی یک عضله یا گروهی از عضلاته که معمولاً با درد همراهه. این حالت ممکنه چند ثانیه یا حتی چند دقیقه طول بکشه. نشونه‌های اصلی گرفتگی عضلات چیا هستن؟ درد شدید و ناگهانی که معمولاً توی عضله حس میشه و سفت و سخت شدن اون عضله، طوری که گاهی میشه یک توده صفر رو تو محل گرفتگی حس کرد. ضمن این که محل گرفتگی عضله حرکتش محدود و سخت میشه. آیا گرفتگی عضلات علامت بیماریه؟ گرفتگی عضلات معمولاً به خاطر خستگی، کمبود آب بدن یا کمبود بعضی از املاح مثل پتاسیم و منیزیم رخ میده و در اکثر موارد نشونه یک بیماری جدی نیست. با این حال تو بعضی از موارد نادر گرفتگی مداوم عضلات میتونه علامت مشکلات جدیتری مثل اختلال‌های عصبی، بیماری‌های کلیه یا مشکل تیروئید باشه. پس اگه گرفتگی عضلات بدون دلیل مشخصی دائما تکرار بشه و یا همراه با اون علائم دیگه‌ای مثل ضعف عضلانی، تورم یا تغییر رنگ پوست دیده بشه، نباید معطل کرد. بعداً راجع بهش بیشتر میگیم. چه عواملی باعث گرفتگی عضله میشه؟ جواب اینه: کم آبی بدن، کمبود پتاسیم، منیزیم و کلسیم، استفاده بیش از حد از عضلات یعنی ورزش شدید یا کارهای بدنی سنگین، انجام ندادن حرکات کششی قبل و بعد از فعالیت‌های بدنی، استرس و بالاخره بیماری‌هایی مثل دیابت، بیماری‌های عصبی و مشکلات گردش خون میتونه علت گرفتگی عضلات بدن باشه. چرا گرفتگی عضلات بیشتر شبا اتفاق میفته؟ یکی از دلایل گرفتگی عضلات در شب اینه که اگه موقع خواب بدن تو وضعیت نامناسبی قرار بگیره، مثلا پاها به مدت طولانی خم شده باشن، جریان خون توی عضلات کاهش پیدا میکنه و عضله توی خواب میگیره. راهش اینه که در طول روز به اندازه کافی آب بنوشیم. در طول روز مواد غذایی مصرف کنیم که سرشار از پتاسیم، منیزیم و کلسیم باشن، مثل موز، آجیل و لبنیات. قبل از خواب عضلات پا رو خوب کشش بدیم. بدجوری بخوابیم که روی عضلات پاها فشار اضافی نباشه. چه عواملی خطر گرفتگی عضلات رو افزایش میدن؟ سن یکی از عواملی که گرفتگی عضلات رو افزایش میده و سالمندان معمولاً از این موضوع شاکی‌اند. بارداری یکی دیگه از عوامل گرفتگی عضلاته. علتش هم تغییرات هورمونی و افزایش وزن در خانم‌های بارداره. بیماری‌های خاص مثل دیابت، مشکلات عصبی هم میتونن باعث گرفتگی عضلات شخص بیمار بشن. عدم تحرک و نشستن‌های طولانی مدت یکی دیگه از عوامل گرفتگی عضلاته. ورزش‌های سنگین هم به خصوص بدون آمادگی مناسب شخص رو مستعد گرفتگی عضلات و ماهیچه میکنه. چه ارتباطی بین گرفتگی عضلات و کم آبی بدن وجود داره؟ گرفتگی عضلات و کم آبی بدن ارتباط مستقیمی دارن. وقتی بدن دچار کم آبی میشه، توازن بین عناصری مثل سدیم، پتاسیم، کلسیم و منیزیم به هم میخوره و باعث اختلال سیگنال‌های عصبی و اسپاسم عضلات میشه. ضمن اینکه کم آبی میتونه حجم خون رو کم کنه که باعث کاهش جریان خون به عضلات میشه.
پس میتونه منجر به خستگی و گرفتگی عضلات بشه. به همین دلیل مصرف کافی آب خیلی مهمه، مخصوصاً تو شرایطی که بدن به میزان بیشتری عرق میکنه یا در معرض فعالیت بدنی شدید قرار داره، وگرنه عضلات دچار گرفتگی و درد میشن. آیا کمبود ویتامین ها و مواد معدنی میتونه باعث گرفتگی عضلات بشه؟ بله. کمبود کدوم ویتامین و مواد معدنی عضله ها رو دچار اسپاسم میکنه؟ پتاسیم، منیزیم و کلسیم عناصری هستن که کمبودشون باعث گرفتگی عضلات میشه. ویتامین دی نقش کلیدی تو جذب و تنظیم کلسیم بدن داره و به سلامت عضلات کمک میکنه. اینه که کمبودش عضله ها رو دچار گرفتگی و درد میکنه. آیا استرس میتونه باعث گرفتگی عضلات بشه؟ بله. استرس میتونه سیستم عصبی رو تحریک کنه و باعث ارسال سیگنال‌های درد به عضلات بشه بدون اینکه هیچ آسیب فیزیکی واقعی اتفاق افتاده باشه. استرس حتی باعث تنگ شدن عروق خونی هم میشه که این میتونه جریان خون به عضلات رو کاهش بده و باعث درد و گرفتگی عضلات بشه. در این صورت باید با ورزش منظم و خواب کافی استرس رو کمتر کنیم. این کار تا حد قابل توجهی گرفتگی عضلات رو کاهش میده. چطور میشه از گرفتگی عضلات جلوگیری کرد؟ مصرف کافی آب در طول روز نباید نادیده گرفته بشه. همچنین مصرف غذاهای سرشار از پتاسیم، منیزیم و کلسیم رو. کشش و گرم کردن بدن قبل و بعد از ورزش هم کمک بزرگیه. پوشیدن کفش مناسب به خصوص موقع ورزش هم میتونه مانع از گرفتگی عضلات پا بشه. و بالاخره جلوگیری از خستگی عضلات و استراحت کافی میتونه عضلات رو از گرفتگی نجات بده. خوردن کدام غذا از گرفتگی عضلات پیشگیری میکنه؟ غذاهایی که پتاسیم، کلسیم، منیزیم دارن، مثل موز که سرشار از پتاسیمه، آب نارگیل که پتاسیم و منیزیم داره، آووکادو که منبع خوبی از پتاسیم و منیزیمه، سبزیجاتی که برگ‌های سبز تیره دارن مثل اسفناج و کلمپیچ که منیزیم بالایی دارن، لبنیات مثل شیر و ماست که پر از کلسیم هستن، نوشیدن مقدار کافی آب در طول روز برای جلوگیری از کم‌آبی بدن، آب میوه‌های طبیعی مثل آب پرتقال که سرشار از ویتامین C و پتاسیمه، ماهی مخصوصاً ماهی‌های چرب مثل سالمون که امگا 3 و منیزیم داره، بادام و تخمه‌ها که منبع خوبی از منیزیم هستن، حبوباتی مثل لوبیا و عدس که منبع خوبی از پتاسیم و منیزیمن. آیا استفاده از مکمل‌های خاص میتونه گرفتگی عضلات رو کاهش بده؟ بله، استفاده از مکمل‌های خاص میتونه به کاهش گرفتگی عضلات کمک کنه، ولی بهتر این مکمل‌ها زیر نظر پزشک یا متخصص تغذیه مصرف بشه تا هم دوز مناسب رو تجویز کنه و هم با داروهای دیگه تداخل پیدا نکنه. آیا نیازی هست برای گرفتن عضلات بریم سراغ دکتر؟ در حالت معمولی نیازی نیست که برای گرفتگی عضلات بریم سراغ دکتر، ولی اگه گرفتگی عضلات مداوم باشه یا با این علائم همراه باشه بهتره جدی گرفته بشه. درد عضله شدید و طاقت فرسا باشه، هر شب گرفتگی عضلات باعث اختلال خواب بشه، عضله متورم بشه و رنگ پوستش تغییر کنه، عضله نتونه حرکت طبیعی داشته باشه. درمانهای معمولی مثل آب خوردن و ماساژ و کشش و مکمل‌ها گرفتگی عضله رو رفع نکرده باشن. گرفتگی عضلات با علائمی مثل تب، خستگی مفرط، کاهش وزن یا عرق کردن شبانه همراه باشه. هر کدوم از این علامت‌ها میتونه یه زنگ خطر باشه که ما رو متوجه مشکلات جدی‌تر کنه که نیاز به بررسی و درمان توسط پزشک داره. چه عواملی باعث گرفتگی عضلات پا موقع ورزش میشه؟ گرفتگی عضلات پا موقع ورزش میتونه چند تا علت داشته باشه، از جمله کم آبی بدن که یکی از رایج‌ترین علت‌های گرفتگی عضلاته، چون توازن الکترولیت‌های خون رو به هم میزنه که قبلا مفصل راجع بهش گفتیم. علت دیگه گرفتگی ماهیچه موقع ورزش خستگی عضلانیه که در اثر ورزش بیش از حد یا انجام فعالیت‌های بدنی سنگین به وجود میاد. مورد بعدی گرم نکردن بدنه. حرکات گرم کننده مناسب قبل از شروع ورزش میتونه به آماده سازی عضلات کمک کنه و باعث افزایش جریان خون توی ماهیچه ها بشه. همچنین انجام ندادن تمرینات کششی قبل
و بعد از ورزش میتونه باعث سفتی و گرفتگی عضلات بشه. برعکسش هم ممکن اتفاق بیفته. استفاده بیش از حد از عضلات پا یا یک گروه از عضلات هم میتونه باعث گرفتگی بشه. استفاده از کفش‌های نامناسب هم چون نمیتونه از پا حمایت کافی کنه، میتونه منجر به گرفتگی عضلات پا بشه. ممنون از اینکه تا آخر برنامه با من همراه بودین. امیدوارم لابلای برنامه تونسته باشین جواب بعضی از سوالاتتون رو بگیرید. با کامنت های دلگرم کنندتون به من بگین نظرتون راجع به موردایی که گفته شد چیه. اگه همین برنامه رو مفید دیدین لطفاً لایکش کنید و به دوستانتون هم پیشنهاد بدین. ممنونم، دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.